پیامی داشتم برای آن نفرانی که در پی عیبها و گناهان مردم هستند و همین که کار فحش و زنا را ببینند آن را نوار برداری کرده در شبکه‌های اجتماعی پهن می‌کنند. پیامی از جانب پیامبر خدا، بهترین معلم بشر صلی الله علیه و سلم. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند: ای کسانی که با زبان ایمان آورده اید، در حالی که ایمان به قلبهایتان وارد نشده است، مسلمانان را آزار ندهید و به دنبال اسرار آنان نروید، عیب و گناهان آنها را فاش نکنید، زیرا هر کسی که این کار را با برادر مؤمنش انجام دهد، خداوند نیز به دنبال عیبها و گناهان او می رود و هر کسی که خداوند با او چنین کند، او را شرمنده و رسوا می کند، اگرچه در داخل خانه اش باشد. روایت ترمذی. ای کسانی که گناهان مردم را نواربرداری کرده در شبکه ها پهن می کنید، خصوصا بلاگرهای محترم، از الله بترسید و یک گناهی که الله رب العالمین، الله ستار، ستر کرده پوشیده است، آشکار نکنید. شما با این کارتان آبروی یک خانواده را می ریزید و یک خانواده را با این کارتان آزار می دهید. شما خیال می کنید که خیلی کار خوبی کرده اید، ولی در حقیقت گناه بزرگی را مرتکب شده اید. خیال می کنید که با این کارتان پیش چنین بی‌حیایی را می گیرید. نه، این تنها فکر غلط شماست. شما با این کارتان دیگران را به انجام چنین کار گناه جرأتمند می کنید، چون که گناهی که در بین مردم عام شود، انجام دادن آن خیلی آسان می شود. این شمایید که با پهن کردن چنین نوارهای زنا و فحشا، انجام دادن چنین گناهان را برای دیگران آسان کرده اید. ببینید از پهن کردن چنین نوارها آیا صف چنین زناکاران کم شد؟ این کار شما نتیجه خوب داد؟ نه، با این کارتان به جهانیان نشان دادید که مردم تاجیک چنین و چنان هستند، زناگر و بی‌حیا و فحشا هستند، العیاذ بالله. پس از الله بترسید و بیش از این مردم شریف تاجیک را شرمنده و رسوا نکنید. بترسید از آن روزی که الله مقتدر و توانا به دنبال عیبها و گناهان شما برود و شما را در درون خانه هایتان شرمنده و رسوا کند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دشمنان ما همیشه در رصدگاه و کمین، تا که بستانند از ما سنت و قرآن و دین. ره رو به راه محمد باش و اصحاب کرام، باد بر آنها دروده بی عدد هر صبح و شام.